من گفتم اگر پروژه تاکسی هوایی تا قبل از عید افتتاح بشه من برنامه رو برهنه اجرا میکنم. ما تا عید تاکسی هوایی نخواهیم داشت و اگر داشتیم من اولین برنامه بعد از عید رو کاملا برهنه اجرا میکنم. حدس بزنید چی شد؟ بله، پروژه تاکسی هوایی هفته پیش افتتاح شد. خب مشخصه که به موقع انجام شدن این پروژه مشکل شخصی با منه یا علاقه شخصی به منه که از بین این دوتا واقعا امیدوارم که مشکل شخصی باشه. وگرنه هیچ پروژه‌ای معلومه دیگه من لخت نیستم دیگه. برو آقا. اگه مشکل منم فقط، خب اگه دلار بشه 20 تومن آقا من همه برنامه‌امو دیگه برهنه اجرا. اگه سکه بشه مثلا 11 میلیون تومن من اصلا اکانت فقط طرفدار باز میکنم. هر کاری لازم من انجام بدم بگید من انجام بدم، چون طبیعی نبود. 2-3 هفته پیش اصلا ایدهش مطرح شد و الان می‌بینیم که مثلا مردم قزوین کاملا دیگه دارن با اینا. بله من امروز تاکسی هوایی گرفتم و به مقصد خودم اصلا یعنی چی؟ چه اتفاقی افتاده؟ یهو تبدیل شدیم به یک کشور کاملا با برنامه‌ریزی و مدون و ما تاکسی هوایی رو تا عید انجام میدیم و انجام هم میدیم.